امشب در 24 محاصره آخرین سنگرهای حماس در منطقه‌های جبالیا و شجاعیه توسط ارتش اسرائیل. یوآف گالانت وزیر دفاع اسرائیل میگه ارتش قصد نداره برای همیشه در غزه بمونه. گزارش‌ها درباره استفاده اسرائیل از فسفر سفید در حمله 2 ماه پیش به لبنان. واشنگتن پست میگه فسفر استفاده شده ساخت آمریکا بوده. پیام نرگس محمدی از زندان اوین به پارلمان نروژ: جهان باید بدونه که جمهوری اسلامی نماینده مردم ایران نیست. از واشنگتن دی سی این 24 است با فرداد فرحزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. یوآف گالانت وزیر دفاع اسرائیل گفته ارتش آخرین سنگرهای حماس رو در منطقه‌های جبالیه و شجاعیه محاصره کرده و این گردان‌ها در آستانه فروپاشی هستند. بنی گانتس عضو کابینه جنگ حکومت اضطراری اسرائیل از وزیر خارجه آمریکا برای وتو قطعنامه شورای امنیت برای برقراری آتش‌بس در غزه قدردانی کرده. ارتش اسرائیل اعلام کرده یک مرکز آموزشی حماس رو هم در مسجدی در منطقه جبالیا در شمال نوار غزه با سلاح‌هایی از جمله مسلسل و نارنجک کشف کرده. به گفته ارتش اسرائیل یک از اتاق‌های مسجد برای شبیه‌سازی میدان نبرد و آموزش به شبه نظامیان حماس مورد استفاده قرار می‌گرفته. طبقه همکف یک مسجد معمولیه، اما اگه برید طبقه بالا، ما طبقه سوم هستیم، وارد اتاق‌ها میشیم. دقیقاً اینجا یه فضای آموزشی مال حماسه. سلاح، کامپیوتر با یه برنامه آموزشی و یه پروژکتور برای نشون دادن این برنامه آموزشی. خیلی از دستگاه‌های الکترونیکی که حماس با اونها تروریست‌ها رو آموزش میده، تروریستاشو آماده میکنه و در اتاق بعدی یه آزمایشگاه تسلیحاتی هست. ما یه آزمایشگاه سلاح از الف تا ی پیدا کردیم. این چیزیه که وقتی وارد هر مسجد در اینجا میشیم کشف میکنیم. مهرداد فرهمند، تحلیلگر مسائل خاورمیانه از استانبول با ماست. آقای فرهمند، وقتی شرایط روی زمین رو رصد میکنید، به نظرتون در یک وضعیت فرسایشی ارتش اسرائیل گیر افتاده یا رو به پیشرفت است از نقطه نظر نظامی؟ بدیهیه که ارتش اسرائیل در غزه پیشرفت میکنه. این چیز مشخصیه. به هر حال ارتشی که توان نظامیش با حماس قابل مقایسه نیست. با این همه فناوری که ازش برخورداره، توان نظامی که داره، مهمتر از همه اینی که برتری کامل داره بر آسمان غزه، با هیچ پدافند هوایی روبرو نیستش. میتونه با پهپادهاش و هواپیماهاش همه جا رو شناسایی کنه، به نیروی زمینیش برای پیشروی کمک بکنه. به هر حال این جنگ به سود اسرائیل پیش میره. دشوار ممکنه باشه، ولی اینکه فکر بکنیم که ممکنه اسرائیل شکست بخوره در این جنگ، این خیلی احتمال بسیار دور از ذهنیه. معلومه که در نبرد بین قوی و ضعیف، قوی همیشه برنده است، اما نکته بر اینه که به چه بهایی توصیف برد و باخت هم خودش سوال برانگیزه. اینطور نیست مثلا ایالات متحده در افغانستان هم طبیعتا قوی ترین ارتش دنیا بود در مقابل یکی از بدوی ترین گروه‌های شبه نظامی، ولی بالاخره اونها هم به شکلی در اونجا مستاصل شدن. فرقش این بود که ارتش آمریکا رفت و در افغانستان ماند. اگر ارتش افغانستان صرفاً میرفت اونجا در افغانستان مثلا طالبان رو سرکوب میکرد، از حکومت ساقط میکرد و میومد بیرون، فرق میکرد. اسرائیل هم به نظر نمیرسه که بخواد بمونه در غزه در بلند مدت. میخواد که بره و غزه رو در اونجا حماس رو از حکومت ساقط کنه و برنامه‌اش این هستش که برای آینده غزه هم کمک بگیره از دولت‌های منطقه‌ای، از خود دولت‌های عربی، از آمریکا، از دیگر ائتلاف‌های منطقه‌ای کمک بگیره که این آینده غزه مثل افغانستان نشه که اگر اسرائیل اومد بیرون دوباره حماس یا شبه حماس برگرده به قدرت. این فرقی است که میان افغانستان و غزه است. خب از جغرافیا هم خیلی متفاوته. افغانستان از لحاظ جغرافیا اصلا سرزمین درندشتی که قابل مقایسه با غزه نیست. غزه منطقه محاصره شده کوچکیه. به هر حال اگر فقط بخوایم از نظر نظامی نگاه بکنیم، مشخصه که برتری با ارتش قدرتمند اسرائیل. اما مسئله این هستش که بتونه این وضعیت رو حفظ بکنه، به چه بهایی بخواد به این
برد دست پیدا بکنه، چه مدت زمان بخواد این طول بکشه، یا اینکه آیا این جنگ به جنگ بزرگتری بیانجامه یا نه، که بحثا بیشتر بر سر اینه که آیا امکان هست که این جنگ غزه به جنگ بزرگتری بیانجامه، جبهه شمال مثلا در لبنان گشوده بشه، که در اون صورت با جنگ طولانی‌تری روبرو خواهیم بود که در اونجا دیگه مسئله تعریف برد و باخت و اینکه تضمین اینکه واقعا برنده چه خواهد بود، پیش بینی اینکه چه کسی برنده خواهد بود خیلی دشوار خواهد شد. در مورد همین سرنوشت سیاسیش هم هنوز به نظر شرایط خیلی مبهم میاد. اشاره کردید به اینکه در فکر این هستن که از کشورهای منطقه‌ای کمک بگیرن، ولی مشخص نیستش که با چه مکانیزمی و حتی اگر بخوان چقدر اونها اقبال نشون بدن. دقیقا همینطوره، چون الان خب از لحاظ قانونن که باید طبق پیمانهایی که اسرائیل بهش متعهد شده، اداره غزه اگر که حماس توش سقوط کنه و اسرائیل الانجا حاکمیت نظامی پیدا بکنه، بعد اداره غزه رو بسپره به تشکیلات خودگردان فلسطینی. ولی اسرائیلی ها خیلی به وضوح این رو تاکید کردن که حاضر نیستن غزه رو به دست تشکیلات خودگردان فلسطینی برگردونن. و بعد اینجا میمونه که چه سازوکاری بخواد برقرار بشه. آمریکا مخالفه، آمریکا میخواد که غزه برگرده به دست تشکیلات خودگردان. نظر کدوم طرف غالب خواهد شد؟ اینکه ائتلافی بخواد بر اونجا حاکم بشه، کدوم ائتلاف شه، آیا دولت‌های منطقه کدوم رو اسرائیل قبول داره؟ پیشاپیش میدونیم که برخی مثلا ترکیه اومده و گفته که حاضر چنین نقشی رو به عهده بگیره، ولی آیا کشورهای عربی میخوان بپذیرن چنین چیزی رو؟ رقبای ترکیه در منطقه حاضر هستن که بپذیرن که غزه هم به جای پای ترکیه بدل بشه؟ خود اسرائیلی ها آیا حاضر هستن چنین چیزی رو بپذیرن؟ خیلی معماها درباره آینده غزه وجود داره و این آینده هم که داریم دربارش صحبت میکنیم مشخص نیست که از چه زمانی خواهد بود، این جنگ چقدر میخواد طول بکشه و کی اسرائیل میتونه به اهدافش برسه در غزه. ممنونم از شما. مهرداد فرهمند، تحلیلگر مسائل خاورمیانه از استانبول. واشنگتن پست در گزارشی گفته اسرائیل 2 ماه پیش در حمله هوایی به روستایی در جنوب لبنان از فسفر سفید که توسط آمریکا تامین شده بود استفاده کرده. در حمله 16 اکتبر به ظهیره در جنوب لبنان دست کم 9 نفر زخمی شدند. حدود 10 روز پیش عفو بین‌الملل هم اعلام کرد این حمله باید به عنوان یک جنایت جنگی بررسی بشه. جان کربی، سخنگوی شورای امنیت ملی کاخ سفید، گفته گزارش‌ها درباره استفاده اسرائیل از فسفر سفید آمریکا رو نگران کرده و واشنگتن در پی اطلاعات بیشتره. حسین آریان، تحلیلگر امور نظامی و راهبردی از نیوکاسل با ما. آقای آریان، اولین بار نیست که اسرائیل با اتهامات این چنینی در مورد استفاده از فسفر سفید روبرو میشه، ولی از نقطه نظر قوانین بین الملل هم به نظر نمیاد که یک رویکرد روشنی وجود داشته باشه که آیا خلاف قوانین جنگی است استفاده از این سلاح یا نه. خب برای اولین بار که ما شاهد گزارشی بودیم در این ارتباط، روز 7 جنگ بود. 7 جنگ یعنی 13 اکتبر بود که گزارشی داشتیم مبنی بر اینکه اسرائیل از مهمات فسفر سفید در نوار غزه استفاده کرده. البته خود اسرائیل این رو تکذیب کرد، ولی استفاده از حساب مهمات فسفر سفید که در واقع مهمات آتشزا محسوب میشه، این در چارچوب پروتکل ممنوعیت و محدودیت استفاده از سلاح‌های آتشزا قرار میگیره. بدین معنا که از این سلاح نباید به هیچ وجه علیه غیر نظامیان استفاده بشه، نباید در مکانهای استفاده بشه که غیر نظامیان در اونجا و اطراف آن سکونت دارند و بنابراین از این جهت استفاده از این چنین سلاحی در غزه که اصلا واقعا امکان پذیر نیست با توجه به تراکم جمعیت و حالا ما نمونه‌اش هم داریم در خود لبنان و با توجه به همون گزارشی که شما گفتید، با توجه به بقایای گلوله هایی رو که پیدا شده مشخص شده که این گلوله ها ساخت آمریکاست. 2 تا از اینها در آرکانساس و یکی در لوئیزیانا. چقدر فکر میکنید که ممکنه ایالات متحده با توجه به این گزارش‌ها و فشارهای بین‌المللی سعی بکنه که متقاعد بکنه اسرائیلی ها رو که از این نوع سلاح‌ها استفاده نکنن؟ چون همین الان هم حتی با سلاح‌های مرسوم و معمول هم فشارها زیاد هست، چه برسه با سلاح‌های مناقشه برانگیزی مثل فسفر سفید.
خب میتونه تاثیر داشته باشه، ولی موضوع اینه که مثلا در همین گزارش خب اسرائیل میگه که از این سلاح استفاده کردم من برای تولید دود و بعد نشون میده که زمانی که استفاده کرده شب بوده، ولی به طور کلی این سلاح‌ها به حساب سلاح‌های آتش‌زا، اونایی که فسفر داره، واقعا اینها پیامدهای وحشتناکی داره. درجه حرارتی رو که تولید میکنه از 815 درجه سانتیگراد به بالاست، سوختگی بسیار شدید، ایجاد اشکالات تنفسی. حتی اگه استفاده بشه در جاهایی رو که حتی در فواصل مثلا چندین کیلومتری اگه افراد غیر نظامی در اینجا باشند، اینها رو دچار اشکال میکنه. اما استفاده کلی از این سلاح برای روشن کردن مناطق تاریک، برای ایجاد دیوارهای دود، برای سوزاندن سنگر هاست. ولی آیا امکانش هست که از یه آلترناتیو استفاده بشه؟ بله. سلاح‌های دیگری هست که فسفر نداره، فقط دود تولید میکنه. مثلا برای نمونه گلوله‌هایی هست که با در زبان انگلیسی بهش میگن ستار شل، که اینها برای روشن کردن یک ناحیه است که از طرف ارتش، از مثلا نیروی دریایی استفاده میشه که بتونن بعداً اون هدف مورد نظرشون رو در اون منطقه بزنن. و حتی این گلوله ها موقعی که داره فرود میکنه، بعضی از اینها به یک چتر وصل شده که این فرود اینها رو به طرف زمین و رفتن اینها رو به حساب سقوطشون رو کم بکنه که بتونن بیشتر استفاده بکنن. امکانش هست، ممکنه که از این گونه سلاح‌ها اسرائیل بخواد استفاده بکنه، ولی در حال حاضر چون این چیزی به نظر نمیرسه با توجه به اون چیزی که در غزه اتفاق افتاد و حالا در لبنان. ممنونم از شما حسین آریان، تحلیلگر امور نظامی راهبردی از نیوکاسل. یک مقام آمریکایی در مصاحبه با ایران اینترنشنال حملات راکتی به پایگاه الشدادی در سوریه و حمله پهپادی به پایگاه هوایی عین الاسد در عراق رو تایید کرده. این مقام گفته که شمار حملات علیه نیروهای آمریکایی در سوریه و عراق به 92 مورد رسیده. یک مقام عراقی هم به اسوسییتد پرس گفته که رئیس CIA در سفرش به منطقه به نخست وزیر عراق در مورد پیامدهای سخت برای این کشور در صورت متوقف نکردن این حملات هشدار داده. اسوسییتد پرس به نقل از یک مقام آمریکایی هم نوشته وزیر خارجه آمریکا به نخست وزیر عراق گفته واشنگتن انتظار داره بغداد اقدامات بیشتری برای جلوگیری از چنین حملاتی انجام بده. این گزارش گفته به باور دولت بایدن بغداد به اندازه کافی برای تعقیب عاملان این حمله تلاش نکرده. غسان آشور، تحلیلگر مسائل خاورمیانه از بوستون با ماست. آقای آشور، چطور هستش که بزرگترین ارتش جهان خودش مستاصل مونده در آنچه که 92 حمله تا به حال خوانده شده و بعد دست به دامان دولت عراق میشه؟ ببینید وضعیت سیاسی و امنیتی عراق خیلی کامپلکس هست، خیلی در واقع مشکلتر از این هستش که فقط به صورت مستقیم بهش نگاه کنیم و ببینیم که دو طرف حضور دارن. با توجه به حضور طرفهای مختلف غیر از آمریکا و ایران و کشورهای کوچکتر و حتی خود طرفهای مختلف در عراق، قضیه پیچیده تر از اون هستش که مثلا بشه آمریکایی ها اون چیزی رو که بخوان به دست بیارن فقط به خاطر این که مثلا با حکومت عراق قراردادی دارن، یا ایرانی ها مثلا بیان همین کار رو بکنن. در عراق حدود بیش از 1 سال پیش وقتی آقای سودانی نخست وزیر شد، طرفداران سودانی که همون میلیشیاهای نزدیک به ایران هستند و بعضی از احزاب دیگه که با ایران متحد بودن، اینها بسیار خوشحال بودن که فقط قدرت رو به دست بگیرن و در مقابل حاضر شدن در واقع حملاتشون رو به آمریکایی ها کاهش بدن. اما الان وضعیت تغییر کرده، یعنی اون متحدینی که حکومت عراق رو یا شیعیانی که آقای سودانی رو به قدرت رسوندن، اینها الان در وضعیت متفاوتی قرار دارن. بعضی از اینها با توجه به اینکه الان 1 سال در قدرت هستن، اینها در واقع به نوعی تا حدودی از ایران دور شدن. بعضی ها در واقع اون میلیشیاها هنوز به ایران نزدیک هستن و به طور مستقیم از ایران فرمان میبرن. به خاطر همین هم هست که نخست وزیر عراق 1 سال پیش به نظر می اومد کنترل بر این میلیشیاها رو داشته باشه و حملات اینها رو با آمریکایی ها در واقع کنترل بکنه. الان این قدرت رو نداره، اینو از دست داده، به خاطر اینکه آقای نخست وزیر میخواد نخست وزیر بمونه و میدونه به خاطر اینکه در قدرت بمونه فقط به ایران نیاز نداره بلکه با آمریکا هم نیاز داره. اما اون میلیشیاها
کاری به این حرفا ندارن و فقط از ایران دستور میبرن. اگر ایران دستور حمله به آمریکایی ها رو بده این کار رو انجام خواهند داد. اینجا در واقع اون مصلحت و منفعت اون کسانی که با هم متحد شدن و حکومت رو تشکیل دادن اینجا هستش که متفاوت هستش و به خاطر همین هم هست که می‌بینیم که بعضی از اینها به آمریکا حمله میکنن یا به تأسیسات آمریکایی حمله میکنن، در حالی که نخست وزیر در واقع سعی میکنه که خودش رو از این حملات دور بکنه بدون اینکه بتونه اینها رو کنترل بر اینها داشته باشه. حالا آمریکایی ها امیدوار هستن که با فشار بر حکومت عراق در واقع آقای نخست وزیر بتونه که کنترل اینها رو دوباره به دست بگیره، اما من شک میکنم به خاطر که کنترل ایران بر این میلیشیاها بالاتر و در واقع دست بالا رو داره در مقایسه با کنترل نخست وزیر عراق. ولی اگر ایالات متحده واقعا بخواد پاسخ بده، طبیعتاً توان خیلی بیشتری از دولت عراق داره در پاسخگویی، اینطور نیست؟ بالطبع آمریکایی ها اگه بخوان، بخاطر اینکه توانایی هوایی دارن، در واقع اون برتری هوایی آمریکایی ها در عراق، حالا چه بر خود عراقی ها، چه بر میلیشیات و چه بر ایران، آمریکایی ها در واقع برتری مطلق هوایی در عراق دارن و به خاطر همین هم است که اگر بخوان اینها رو بزنن هر لحظه ممکنه بزنن. اما آمریکایی ها میدونن که در واقع قضیه پیچیده‌تر از اون خواهد شد، یعنی اگر حمله بکنن در مقابل تعدادی از اینها رو بکشن، احتمال داره قضیه پیچیده‌تر بشه و حملات زمینی متقابل باعث بشه که آمریکایی‌ها درگیر در واقع جنگ فرسایشی در عراق بشن که این رو در واقع نمیخوان و به خاطر همین هم هستش که می‌بینیم که حملاتی که ایرانی‌ها یا میلیشیای نزدیک به ایران انجام دادن رو آمریکایی‌ها فقط 2 بار یا 3 بار جدی به اینها جواب دادن و چندین نفر از این میلیشیاها رو در جنوب بغداد و همچنین در شمال عراق در کرکون در واقع اینها کشتن. اما بیشتر از این جواب ندارم، به خاطر این هستش که نمیخوان که قضیه از اون طرف هم افزایش در واقع بالا بگیره و میلیشیاها بیان تعدادی از آمریکایی‌ها رو بکشن. در واقع هدف آمریکایی‌ها و حتی هدف به نظر میاد میلیشیای نزدیک به ایران در این مقطع این هستش که با هم درگیر بشن، اما این درگیری رو به یک جنگ فرسایشی علیه همدیگر تبدیل نکنن. ممنونم از شما غسان آشور، تحلیلگر مسائل خاورمیانه از بوستون با ما. نرگس محمدی در پیامی به پارلمان نروژ که دخترش کیانا رحمانی اونو در این نهاد قرائت کرد، گفته جهان دیگه نمیتونه تنها نظاره‌گر باشه و باید از جنبش انقلابی زن زندگی آزادی حمایت کنه. خانواده نرگس محمدی که برای دریافت جایزه نوبل صلح به اسلو پایتخت نروژ رفتن، با استقبال مسعود قره‌خانی رئیس ایرانی تبار پارلمان نروژ با اعضای پارلمان گفتگو کردند. اعضای خانواده خانم محمدی با بعضی دیگر از مقامات نروژی از جمله نخست وزیر کشور هم دیدار کردند. des dirigeants et distincte du compte du peuple iranien. جهان باید بدونه که حکومت جمهوری اسلامی نماینده مردم ایران نیست و حکومت جمهوری اسلامی با مردمش فرق میکنه. Le monde est témoin de l'expansion des exécutions par le gouvernement brutal et nous avons été incrédules témoins de l'exécution d'un enfant la semaine dernière. در این روزهای اخیر جهان شاهد افزایش شمار اعدام‌ها به دست این رژیم بی‌رحم بوده و اخیراً حتی شاهد اعدام کودکان هم بودیم. Le dégoût et l'inquiétude face à cet incident horrible. من عمیقاً مشمئز شدم و نگران هستم از این رویداد. Je suis convaincu que la volonté du peuple iranien de passer du gouvernement théocratique despotique prévaudra et nous assisterons à la liberté, à l'égalité et à la démocratie dans notre pays en espérant ce jour. Narges Mohammadi, décembre 2023, prison Evin. Cordialement. من یقین دارم که مردم ایران بر این حکومت مذهبی و خودکامه فائق خواهند اومد، اراده اونها بر این سرکوب غلبه خواهد کرد و مردم ایران در آزادی با حاکمیت قانون و دموکراسی زندگی خواهند کرد. نرگس محمدی، 23 دسامبر، زندان اوین. با احترام. امید معماریان، روزنامه‌نگار که برای شرکت در همین مراسم به اسلو رفته، از همونجا با ما. آقای معماریان، خود شما در این مراسم حضور داشتید، در همون ردیف اول تصاویرتون رو دیدم. یکم از فضای اونجا بگید و اینکه چقدر برنده شدن این جایزه صلح توسط خانم
نرگس محمدی به انعکاس صدای به خصوص زنان ایران اونجا در نروژ کمک کرده؟ به نظرم خیلی مهم هست و خانم محمدی هم نشون داده که متوجه ظرفیت‌های این جایزه هست. این جلسه که شما در پارلمان نروژ بخش‌هایش رو نمایش دادین، قبلا خودش رو گزارش کردین، نشون دهنده همین مسئله است که خانم محمدی متوجه این مسئله هستش که ظرفیت‌های زیادی داره. این هرچند محدود ولی به هر حال در چارچوب‌های جایزه صلح نوبل ظرفیت‌هایی داره که باید استفاده کرد. نکته مهمش این هستش که ایشون در زندان هست و ما میدونیم که به هر حال کسانی که در زندان هستن با تبعات زیادی مواجه میشن وقتی که با چنین صراحت لهجه‌ای از حکومت جمهوری اسلامی صحبت میکنن. قبلا در مورد خانم فاطمه سپهری ما دیدیم که صراحت لهجه ایشون برای ایشون چه تبعاتی به وجود آورد، ولی علیرغم همه هزینه‌ای که دادن ایشون همچنان این صراحت لهجه رو حفظ کردن، قاطع در خصوص ماهیت جمهوری اسلامی و عملکردش صحبت کردن. این مسئله در مورد خانم نرگس محمدی هم صادق است و ایشون هم به نظر من با این از این ظرفیت به نظر من استفاده کردن و با توجه به اینکه در هفته‌ای هستیم که رسانه‌های جهانی بسیاری از سیاستمدارا توجهشون به مسئله ایران هست، مسئله بحث همین موضوع جایزه نوبل هست، به خاطر یک کمیاب بودن این مسئله از هر سال یه نفر در سراسر جهان این جایزه رو میگیره. به هر حال این به نظر من مسئله مهمی بود و در چندین نوبت هم این مسائلی که شما گزارش کردین مطرح شده و از این جهت به نظر من مهم است. اینکه از داخل کشوری مسئله رو مطرح میکنن به نظر من خیلی مسئله مهمی است، نشوننده سرسختی فعالان مدنی هست. ما قبلا دیدیم نسرین ستوده، قبلا دیدیم آتن آقا دائمی، قبلا دیدیم سپیده قلیان، بسیاری از فعالان کارگری، بازنشسته ها، فعالان دانشجویی این صراحت لهجه رو داشتن و به نظر من فوق العاده است. نکته دیگه هم اینه که این رو کیانا خوند، تقی رحمانی عقب وای میسه و خودش این نمادین هستش که ما در سالی که بسیاری از کسانی که در خیابون‌ها جنگیدن، در خیابون‌ها صداشون خواستن به دنیا برسونن، 16 سالشون بود، 17 سالشون بود، 18 سالشون بود، جوان بودن، اینها از این جهت هم به نظر من مهم هستش که این حرفایی که به حال زده میشه توسط کیانا و علی زده میشه و از این جهت هم به نظر من مهم است. همین الان که داشتیم صحبت می‌کردیم اتفاقا یک لحظه تصویر خانم شیرین عبادی رو هم دیدیم. ایرانی‌ها در دوران جمهوری اسلامی 2 بار تجربه این چنینی رو داشتن. یک بار 20 سال پیش که خانم عبادی برنده جایزه شد و ایران در یک شرایط دیگری بود، نگاه جهان به ایران در شکل دیگری بود، امید به اصلاحات در دست کم برای بسیاری از ایرانیان هنوز زنده بود. امروز با یک جنبش دیگری روبرو هستیم، جنبش به خصوص زنان، درخواست سرنگونی جمهوری اسلامی. جهان بیشتر از گذشته مطلع هست از آنچه که در ایران داره میگذره. شما که هر دوی اینها رو میدونم رصد کردید و این یکی رو هم حضوری درش شرکت داشتید، چقدر فکر میکنید که به مدد فعالانی مثل خانم محمدی جهان امروز آگاهتر شده از آنچه که در ایران میگذره؟ من میتونم بگم که خانم محمدی یک قطره‌ای از یک دریا هست. حقیقتش ما با یک نسلی الان مواجه هستیم که در طی سالهای گذشته صراحت لهجهشون و اون شفافیتشون در خصوص اینکه چه چیزی رو میخوان و چه چیزی رو نمیخوان به هر حال اتفاقاتی رو رقم زدن که منحصر به فرد هست. 20 سال پیش ایران، مردم در ایران در جای متفاوتی قرار داشتن، تحولات سیاسی در جایی بود که بسیاری همچنان امید داشتن که بشه تغییراتی رو در داخل کشور از طریق همون سیستم جلو برد. الان ما جایی هستیم که زندانی سیاسی در داخل زندان میگه که هیچ تغییری دیگه در چارچوب ساختار موجود امکان پذیر نیست و از دنیا میخوان که با جمهوری اسلامی مماشات نکنن و این خواسته هستش که به اشکال مختلف ما دیدیم در طی سال گذشته مطرح شده و خانم محمدی هم یکی از این افرادی هستش که به هر حال این مسئله رو مطرح میکنه و جایزه که داده میشه به خاطر مجموعه‌ای از فعالیت‌های خانم محمدی است در 20 سال گذشته، از کمپین مبارزه با اعدام و فعالیت‌های دیگه که ایشون در حوزه‌های مختلف در خصوص شکنجه سفید کردن، وضعیت زندانیان کردن و به هر حال این پیوستگی و استمراری که در کارشون بوده و هزینه‌ای که برای این استمرار دادن. بنابراین میشه گفتش که اگر که خانم محمدی این جایزه رو میگیره یک جوری انعکاس دهنده یک جامعه مدنی بسیار سرسخت و مصمم هستش که برای تغییر داره پافشاری میکنه. من اینو میدیدم که مثلا وقتی شما حتی در سالن
برگزاری مراسم اهدای جایزه نگاه می‌کردیم به صفوف متعددی که ایرانیان بودن، در هر صف، در هر ردیف ما می‌دیدیم که چند نفر زندانی سابقه سیاسی بودن، از اساتید سابق دانشگاه گرفته تا فعالان مدنی، روزنامه‌نگاران، و این تازه مال 20 سال گذشته هست، 10 سال گذشته هست، 5 سال گذشته هست، و چند نفر از کسانی که در یک سال گذشته در واقع قربانی نقض حقوق بشر جمهوری اسلامی شده بودن. بعد ما می‌بینیم که مثلا همین در ایران هم همچین مسئله هست که بسیاری از کسانی که در حوزه‌های مختلف فعالیت می‌کنن در واقع یک مجموعی رو تشکیل میدن که این مجموعه بسیار مصمم هست در خصوص خواستایی که داره و شفافیت در خصوص که چه چیزایی نمیخواد. 20 سال پیش مردم در خصوص این مسئله به نظر من هنوز به یک جای ثابت نرسیده بودن و از این جهت میتونم بگم به عنوان کسی که هر دو تاشو دیده، واقعا جایی که الان هستیم جای بسیار متفاوتی است با 20 سال پیش. ممنونم از شما. امید معماریان، روزنامه‌نگار در اسلو نروژ. نشست مجمع جایزه نوبل صلح با موضوع حقوق بشر در ایران هم در اسلو پایتخت نروژ برگزار شد. شیرین عبادی، مهرداد درویشپور، الهه توکلیان، شیما بابایی و نازنین بنیادی درباره چشمانداز جنبش دموکراسی خواهی ایران گفتگو کردند. خانم عبادی، فعال حقوق بشر و برنده جایزه نوبل صلح 2003، گفت تبعیض علیه زنان در ایران شبیه آپارتاید در آفریقای جنوبی. این وضعیت تبعیض‌آمیز زنان چه فرقی داره با مثلا آفریقای جنوبی که رنگین پوستا از حقوقشون محروم می شدن؟ چه فرقی داره با آمریکای شمالی، ایالات متحده آمریکا، قبل از اینکه رنگین پوستها به حقوقشون برسه؟ چرا؟ و سوال من اینه، چرا حقوق بین الملل آپارتاید رو فقط در مورد نژاد میشناسه، در حالتی که رنگین پوستان الزاماً نیمی از افراد جامعه نیستن، اما زنان حتماً نیمی از افراد هر جامعه هستند. مهدیه گلرو، فعال حقوق بشر از مالمو سوئد به ما پیوسته. خانم گلرو، وقتی کسانی رو که در مراسم این چنینی حضور دارن آدم میبینه، به نظر میاد که دست جامعه فعال حقوق بشری ایران امروز خیلی پرتر هست از مثلا در مقایسه با 2003 وقتی که خانم عبادی برنده جایزه صلح نوبل شد. این فقط چقدر فکر میکنید کمک میکنه به جنبش آزادی خواهی در ایران؟ دست فعالین حقوق بشر و فعالین زنان بازتر هست الان و البته این رو هم باید در نظر گرفت که انواع خشونت و تبعیض و نقض حقوق بشر هم در تمام این سالها بیشتر از قبل توسط جمهوری اسلامی توی عرصه‌های بین‌المللی به رسمیت شناخته شده. یعنی شاید تا حتی قبل از جنبش زن زندگی آزادی ما وقتی در مورد حجاب اجباری حرف می‌زدیم، همچنان بسیاری از فمینیست‌ها حتی فعالین حقوق بشر در کشورهای اروپایی و غربی تصورشون این بود که این بخشی از فرهنگ خاورمیانه، حتی بخشی از فرهنگ ایرانیان هستش و تصور نمی‌کردن که میتونه یک ماشین پلیس امنیت اخلاقی زنی رو فقط به خاطر حجاب اجباری بکشه و بعد تازه متوجه این شدن که نه، تمام این سالها فعالینی که اصرار می‌کردن برای اینکه این فرهنگ نیست بلکه نقض حقوق بشر، در مورد چی دارن حرف میزنن. و همین در مورد اعدام هست، در مورد شرایط کودکان در آموزش ایدئولوژیک هست و آپارتاید جنسیتی هم که یکی از همین نمونه هاست. خب این هم در هر دو طرف تغییر کرده، یعنی هم جمهوری اسلامی دیگه خیلی پذیرفته و اوریان و مشخص داره این رو انجام میده، نقض حقوق بشر رو، و دیگه اصراری هم نمیکنه که بخواد بپوشونه، در صورتی که ما توی همون سالهایی که نوبل صلح خانم عبادی داده شد همچنان این فضا رو میدیدیم که کانون مدافعان حقوق بشر مجوز بگیره از دولت. ولی الان دیگه نه تنها این امکان نداره بلکه جمعیت امام علی پلم میشه، انجمنهای دانشگاه‌ها پلم میشه و اصلا دیگه همچین وضعیتی وجود نداره. یعنی هم تو جمهوری اسلامی هم ما شاهد این هستیم که نوع برخورد و مواجهه با اینکه سالهای بعد سرکوب در مورد خانم عبادی هم اتفاق افتاد، اما همین امروز با تفاوت نسبت به اینکه یک نوبلیست میره و جایزه رو میگیره و میاد و نوبلیست دیگه در زندانه و اعتصاب غذا داره میکنه، میتونه به ما نشون بده که چقدر موقعیت جمهوری اسلامی تغییر کرده و این موقعیت اتفاقا به سمت قدرتمند شدن حکومت نرفته. تضعیف حکومت و همونطور که شما اشاره کردید قدرتمند شدن و پر شدن دست فعالین حقوق بشر هستش توی این شرایط. ولی در این حال در خارج از ایران هم حتی بین اپوزیسیون اختلاف‌ها همچنان وجود داره. همین الان هم می‌بینیم با اینکه بالاخره یکی از
شناخته شده ترین جوایز حقوق بشری جهان هست. اگر نگیم شناخته شده ترین، همه واکنش‌ها الزاما مثبت نبوده، بعضی با تردید نگاه میکنن، بعضی میگن کسان دیگری بودن که شایسته تر بودن. چقدر فکر میکنید که اینها طبیعی هست و خوب هست اتفاقا در یک جامعه پویا، یا برعکس میتونه مضر باشه برای اون هدف بالاتر و بزرگتر جنبش آزادیخواهی در ایران؟ در مورد خوب و بد بودنش شاید نشه 100% قضاوت کرد، اما اینکه یک نرم هست. شما در مورد برنده جایزه اسکار بازیگر هر سال هم می‌بینید که مرتب بحث میشه، دعوا میشه سر یه یعنی یه سری فیلم مشخصا خیلی هم گزینه‌ای نیست، 5 تا 6 تا گزینه میذارن بر اساس کسانی که توی یه سری فیلم بازی کردن، ولی شما می‌بینید که تا سال بعدش همچنان این دعوا بحث وجود داره که این جایزه برای فلان بازیگر بود ولی دادن به فلان بازیگر که نقشش هم خیلی خوب بازی نکرده بود. این بحثی هستش که در همه دنیا در مورد جوایز وجود داره. به هر حال وقتی یک کسی جایزه ای رو میگیره به عنوان یک شخصیت عمومی، چهره‌ای که میتونه بسیاری رو خوشحال بکنه، در مقابلش میتونه این چهره در هر موقعیتی که باشه منتقدانی رو هم به همراه داشته باشه. به خاطر همین یک بخش غیر قابل انکار هست در مورد شخصیت‌های عمومی. هر کسی میتونه فعال حقوق بشر باشه، نوبلیست باشه، رئیس جمهور یا بازیگر. اینها شخصیت‌هایی هستن که مخصوصا توی دوره شبکه‌های اجتماعی هر کسی به راحتی میتونه نقدش رو به اونها ارائه بده، هر حرفی رو میتونه در موردشون بزنه. این رو نمیشه نسبت بهش در واقع بگیم که نباید باشه یا بگیم که وجود نداره جاهای دیگه، فقط الان توی ایران و در مورد نوبل صلح داره این اتفاق میفته. ولی چیزی که میتونه نگران کننده باشه اینه که ما به اندازه‌ای که میتونیم از این نوبل صلح استفاده نکنیم. نرگس محمدی اعتصاب غذا میکنه برای اینکه فقط بگه که من کنار هموطنان بهایی هم که توی این روزها بیشتر از هر زمان دیگه بازداشت میشن ایستادم، جایزه نوبل رو میگیرم ولی اعتصاب غذا هم میکنم. صدای بهایی‌ها شنیده بشه. در هر نامه‌ای اصرار میکنه، در همین نامه‌ای که دیروز خونده شد اسم روزنامه‌نگاران زندانی رو میاره و ده ها نمونه دیگه که این نشون میده ما از صدای نرگس میتونیم الان استفاده بکنیم برای اینکه صدای جنبش زن زندگی آزادی باشه، صدای فعالین حقوق بشر و فعالین حقوق زنان و دموکراسی خواهان و آزادی خواهان باشه. این فرصت رو در واقع میشه گفت باید نگرانش بود که نکنه به خاطر این بحث‌ها و این حرف‌ها ما فراموش بکنیم که از این فرصت تاریخی میتونیم استفاده بکنیم تا نگاه جامعه جهانی رو تا قبل از اینکه جایزه سال دیگه به نفر بعدی داده بشه، تو همین فرصت کوتاه تا جایی که میتونیم در مورد شرایط ایران بیشتر از قبل در جوامع بین‌المللی حرف بزنیم و جمهوری اسلامی رو توسط نهادهای بین‌المللی تحت فشار قرار بدیم. ممنونم از شما. مهدی گلرو، فعال حقوق بشر از مالمو سوئد. این یک خبر فوری است. خبری فوری داریم. نیروهای امنیتی به 2 مدرسه دینی در زاهدان هجوم آوردند و ده‌ها طلبه علوم دینی این مدارس رو بازداشت کردند. کانال رسمی دفتر مولانا عبدالحمید اسماعیل زهی، امام جمعه اهل سنت زاهدان، در واکنش به این نوشته مسئولان استانی ثابت کردند به فکر آرامش مردم استان نیستند. همزمان دفتر امام جمعه زاهدان به تکرار ادعایی مبنی بر وجود مزرعه رمز ارز در مسجد مکی زاهدان واکنش نشون داده و گفته این ادعا که از سوی رسانه‌های دولتی مطرح شده اصرار اونها بر دروغ پردازی های ساختگی رو نشون میده. دیروز شماری از رسانه‌های نزدیک به جمهوری اسلامی ادعا کردند که عوامل مسجد مکی با استفاده از برق رایگان این مسجد در حال استخراج رمز ارز هستند. مهدی نخل احمدی، روزنامه‌نگار و فعال سیاسی از تورین ایتالیا، با ما. آقای نخل احمدی، چه جزئیات بیشتری می‌دونیم در مورد آنچه اتفاق افتاده؟ سلام عرض می‌کنم. ببینید نسبت به مسئله رمز ارزها، خب چندی قبل همین مسئله مطرح شد. ویدئویی که منتشر شد دیروز در کانال‌های خصوصا سپاهی 3 نکته داشت که خب به نظرم غیر واقعی بودن این ادعا رو مشخص می‌کنه. اولا صحبت از این هست که مشکل برق در نزدیک‌های مسجد مکی وجود داشته، در صورتی که چندین ماه قبل مردم در زاهدان اعتراض کردند نسبت به مشکل برق و رئیس شبکه توزیع برق و استان اعلام کرد که به دلیل مشکلات و فرسودگی زیرساخت‌های توزیع برق هست که ما این مشکلات رو داریم و قول داد که اون رو حل بکنه. مسئله بعدی، اینها ادعا می‌کنن که چون این مسئله هست، ولی در این ویدیو صحبت از این می‌کنن که به دلیل قداست مسجد مکی ما از ورود و ضبط کردن این ماینرها
خودداری کردیم، در صورتی که هفته اول بعد از جمعه خونین زاهدان نیروهای امنیتی به داخل مسجد مکی هجوم بردن و ویدئویی رو منتشر کردن ساختگی مبنی بر اینکه در وضوخانه مسجد مکی بمب‌های دستساز پیدا کردن که بعدم البته استاندار در واقع سیستان بلوچستان اون رو در واقع تکذیب کرد. مسئله بعدی این هست که اساساً اینترنت در سیستان و بلوچستان بسیار وضعیت بد و ناپایداری داره، یعنی برای در واقع استخراج رمز ارز حداقل تا جایی که من میدونم باید اینترنت پرسرعت و مستمر و مداوم داشته باشه که ما حتی کسانی که در سیستان بلوچستان و مسجد مکی به دنبال این هستند که اخبار رو منتشر بکنن یا ارسال بکنن، گاهی وقتا تا چندین ساعت طول میکشه تا یک متن رو بتونن انتشار بدن یا در واقع بفرستن. به خاطر همین مجموعه مطلب در واقع ادعایی که کردن ادعاهای کذبی هست و این رو در واقع در راستای همین یورشی به نظرم دوباره مطرح کردن، در راستای همین یورش که انجام دادن 253 نفر از طلبه‌های دو حوزه علمیه رو بازداشت کردن. هنوز در رابطه با اینکه دلیل این بازداشت‌ها چی هست صحبت نکردن. برخی از منابع امنیتی صحبت از این کردن که اینها اتباع خارجی هستند، در صورتی که به لحاظ قانونی اتباع خارجی در صورتی که ثبت نام بکنن در یک حوزه علمی میتوانند در اون کشور ساکن بشن، کما که ما در بقیه حوزه‌های علمی در واقع اهل تشیع هم این مسئله رو می‌بینیم. ممنونم از شما. مهدی نخل احمدی، روزنامه‌نگار و فعال سیاسی از تورین ایتالیا. مقامات آمریکایی به نیویورک تایمز گفتند ولادیمیر زلنسکی رئیس جمهوری اوکراین به واشنگتن سفر و با رئیس جمهوری آمریکا و اعضای کنگره دیدار میکنه. جو بایدن رئیس جمهوری آمریکا فردا سه‌شنبه میزبان آقای زلنسکی در کاخ سفید. واشنگتن گفته هدف از دعوت از زلنسکی به کاخ سفید تاکید بر تعهد آمریکا به حمایت از اوکراین در برابر روسیه است. در بیانیه کاخ سفید آمده دو رئیس جمهوری درباره نیازهای فوری اوکراین و اهمیت ادامه حمایت آمریکا از کیف بحث میکنند. همکارم آرش علایی از کنگره آمریکا با ماست. این دومین باری هستش که آقای زلنسکی به کاخ سفید میاد. چه انتظار میره در مورد گفتگوهای اونها؟ سومین بار از زمانی که جنگ شروع شده است در اوکراین، سومین باری است که زلنسکی سفر میکند. سفری خواهد بود در اوج سرخوردگی و تلاش آخر آقای زلنسکی خواهد بود برای اینکه بخواهد یک بودجه 61 میلیارد دلاری که کاخ سفید درخواست کرده است از کنگره برای اوکراین بتواند قانونگذاران آمریکایی رو متقاعد بکند. الان آقای زلنسکی امروز به واشنگتن رسیده است، قرار است فردا صبح به کاخ سفید برود. جان کربی هماهنگ کننده ارتباطات استراتژیک کاخ سفید به خبرنگاران گفت دولت بایدن در طول این یک هفته تلاش خواهد کرد با قانونگذاران آمریکا بر سر این بودجه به توافق برسد. مشکل این است که دو گروهی که الان از طرف دموکرات‌ها و جمهوری‌خواها تعیین شدند فرداد برای اینکه مذاکرات رو در مورد این بودجه اضطراری که نه فقط اوکراین، اسرائیل، تایوان و مرزهای جنوبی را آمریکا هم شامل می‌شود تا حالا به هیچ جایی نرسیدن. یعنی سناتور کریس مرفی از حزب دموکرات و سناتور جیمز لنگفورد از حزب جمهوری‌خواه دیروز هر دوتا اذعان کردند به مطبوعات که هیچ توافقی ایجاد نشده است. ضمن اینکه در طول 24 ساعت گذشته ما از طرف بعضی از قانونگذاران دموکرات شنیده ایم که به شدت دولت بایدن رو سرزنش کردن به خاطر وتوی قطعنامه آتش‌بس در سازمان ملل متحد. مثلا الکساندریا اوکازیو کورتز، خانم AOC به شدت از دولت بایدن در این زمینه انتقاد کرد. این حرکت رو شرمسار کننده خواند. و سناتور برنی سندرز هم شنیدیم که در طول چند ساعت گذشته گفت بودجه دفاعی اسرائیل تنها در صورتی تصویب خواهد شد که آتش بس کامل در غزه انجام بشود. اگر مشکلات در مورد بودجه دفاعی اسرائیل در این حد است، شما تصور کنید که در مورد اوکراین چقدر قانونگذاران با مشکل مواجه هستند، نه فقط در مورد فرستادن کمک به اوکراین، بلکه به خاطر اینکه جمهوری‌خواها رسما داستان بودجه اوکراین رو وصل کردن به مرزهای جنوبی آمریکا. و طبیعتا آقای زلنسکی الان یک نگرانی دیگر هم داره و اینکه توجه بخش زیادی از آمریکایی‌ها متوجه جنگ دیگری است، اون هم در خاورمیانه. جنگ در خاورمیانه و بعد مشکلات مرز جنوبی. امروز فرماندار تگراس آقای ابت به شبکه فاکس نیوز گفت تنها در سال گذشته
بیش از 2.1 میلیون مهاجر غیرقانونی وارد آمریکا شده است از طریق مرزهای تگزاس. اون فقط یک ایالتی است که با مکزیک مرز دارد. بعضی‌ها میگویند پارسال نزدیک 4 میلیون مهاجر غیرقانونی آمدند. بعضی از سناتورها میگویند غیر از این 4 میلیون مهاجر غیرقانونی 1.5 میلیون نفر هم مهاجر قانونی وارد شدند، یا حالا مهاجرین که بعداً قرار است وارد دادگاه بشود. نزدیک 5.5 میلیون نفر وارد شدند. تا وقتی مرزهای جنوبی آمریکا تامین نباشه امنیتش، برای جمهوری خواهان میگویند بسیار سخت است که پول خرج کنند برای اوکراین. ضمن که کنگره به نظر میاد فرداد خودش رو در یک موقعیتی قرار داده است که در واقع ضرب المثل آمریکایی‌ها دارن میگن با اسلحه توی پای خودش تیر زده است. الان با اینکه هر چقدر عقب‌تر انداختن این بودجه رو به جای رسیدن، الان بودجه مملکت مانده است. در ژانویه ممکن است تعطیل بشه دولت فدرال. برای رای دهندگان آمریکایی توجیهش بسیار سخت خواهد بود که کنگره آمریکا چگونه پول میدهد به اسرائیل و تایوان و اوکراین، ولی نمیتوند بودجه دولت خودش رو تامین بکند. ضمن که بعضی از زمزمه‌ها دیروز در حزب جمهوری‌خواه از جمله سناتور جی دی ونس گفتن اوکراین باید قبول بکنه که بخش‌هایی از خاک خودش رو از دست داده است و باید وارد مذاکرات با روسیه بشود. این تنها راهی است که جمهوری‌خواهان میگویند از برخی از کمک‌های محدود نظامی به این کشور حمایت خواهند کرد. ممنونم از تو همکارم آرش علایی در کنگره آمریکا و ممنونم از شما که ما رو در این بخش از برنامه 24 همراهی کردید. برنامه رو با تصاویری زنده از آسمان غزه به پایان میبریم.